انهدام کریپتونایت، نوشته جان بیور. فصل 4. کریپتونایت واگیردار. روش خدا در طراحی بدنهای ما نمونه است برای درک زندگی با هم به عنوان کلیسا. اول قرنتیان 12:25 از ترجمه مسیج. به بدنتان فکر کنید، اینکه چطور همه بخش‌های آن، حتی آنهایی که به هم نزدیک نیستند، با یکدیگر مرتبطند. انگشت کوچک پا به بینی شما مرتبط است. کبد با زانوها ارتباط دارد. دهانتان به نخاع وصل است و نظایر آن. هیچ بخشی نیست که بتواند جدا از بخش‌های دیگر زنده بماند. به عبارتی، اگر چنین باشد، آن بخش عضوی از بدن شما نیست. مگر اینطور نیست که وقتی بخشی از بدن آسیب می‌بیند، اعضای دیگر نیز متحمل درد می‌شوند؟ اگر کسی مبتلا به آنفولانزا یا ویروسی شود، بیماری در نهایت همه بدن او را در بر می‌گیرد و او دچار بی‌اشتهایی، کاهش قوای بدنی، سرگیجه و سردرگمی، درد و التهاب و سایر علائم می شود. از طرف دیگر، وقتی یکی از بخش‌ها مورد تکریم و توجه قرار می‌گیرد، بقیه بخش‌ها نیز به وجد می‌آیند. به عنوان مثال، فردی که ماساژ می‌گیرد، تمام بدنش احساس آسودگی و لذت می‌کند. در واقع کل بدن آنچه را که در حال وقوع است دوست دارد. ما به عنوان کلیسا یک بدن هستیم. اسرائیل که نمونه ای از ماست نیز یک محسوب می شد و گناه آگاهانه اخوان نه فقط بر او بلکه بر کل آن جماعت به هم پیوسته اثر گذاشت. اسرائیل در جنگ اریحا شکست ناپذیر بود، اما تنها چند روز بعد لشکر همان قوم تضعیف شد. به سرعت شکست خورد، در مقابل دشمن عقب نشینی کرد و خسارت وحشتناکی را متحمل گردید. به بیانی تمثیلی، آن قوم تحت نفوذ و اثر کریپتونایت روحانی قرار گرفت. آیا این همان چیزی است که کلیسای قرنتس تجربه می کرد؟ یک بررسی عمیق‌تر ما را به پاسخ می‌رساند. همانطور که پیشتر به اختصار توضیح دادیم، شام خداوند در کلیسای اولیه کاملاً با آنچه در عصر مدرن رایج است فرق داشت. برای آنها یک وعده غذایی بود، اما برای ما یک مراسم است. بنابراین رفتار به خصوصی که پولس به آن می‌پردازد کاملاً متفاوت با چیزی است که ما امروز با آن روبروییم. اما آنچه مهم است ریشه عمل آنهاست. بحران خاص آنها این بود که گروهی از اعضای کلیسای قرنتس منتظر آمدن دیگر اعضا نمی شدند. آنها که زودتر می رسیدند جشن می گرفتند و می نوشیدند. به نظر می رسید که بهترین شرابها و غذاها سهم آنها می شد، در حالی که آنانی که دیرتر می رسیدند چیزی جز تهمانده غذا و نوشیدنی نصیبشان نمی شد. بسیاری از محققان کتاب مقدس و تاریخدانها بر این باورند که فقیران و افراد زیردست جامعه بودند که مورد بی‌توجهی قرار می گرفتند. حال نوشته پولس را در این رابطه بخوانیم. زیرا هنگام صرف غذا هر یک از شما بی آنکه منتظر دیگران باشد شام خودش را می‌خورد، به گونه‌ای که یکی گرسنه می‌ماند در حالی که دیگری مست می‌شود. زیرا هر که بدون تشخیص بدن بخورد و بنوشد در واقع محکومیت خود را خورده و نوشیده است. از همین روز که بسیاری از شما ضعیف و بیمارند و شماری هم خفته اند. اول قرنتیان 11:21-29-30. واضح است که پولس در آیه 21 در مورد گناهان برخی از افراد صحبت می کند.
اما نتیجه و پیامد کار آنها موجب شده که بسیاری ضعیف و بیمار شده و حتی بمیرند. این هیچ فرقی با ماجرای اخان ندارد. گروهی که آگاهانه از فرامین خدا سرپیچی نکرده بودند، عواقب سرپیچی آگاهانه یک مرد را چشیدند. یکی از تفاسیر عهد جدید در این رابطه می نویسد: نباید این گونه برداشت شود که بیماری یا مرگ به طور خاص گریبان گناهکاران را به خاطر گناه گرفته بود، بلکه درست به سان اکثر بلایای آسمانی در عهد عتیق که نتیجه داوری الهی بود، این بلا نیز به خاطر عدم تشخیص بر جامعه در کلیت آن نازل شده بود. اتفاقی مشابه. پولس در بخش دیگری از همین نامه به گناه دیگری اشاره می کند که آن نیز بر کل جامعه اثر گذاشته بود. او با این گفته شروع می کند: خبر رسیده که در میان شما بی‌عفتی هست، آن هم به گونه ای که حتی در میان بتپرستان نیز پذیرفته نیست. شنیده‌ام مردی با نامادری خود رابطه دارد. اول قرنتیان 5:1. داستان مردی بود که مدعی پیروی از عیسی مسیح بود و خود را فرزند خدا، برادری در مسیح و عضوی از بدن او می‌دانست، اما در گناه جنسی آگاهانه‌ای زندگی می‌کرد. توبیخ پولس صرفاً متوجه مردی که مرتکب این گناه بود نمی‌شود. جماعت کلیسا او را عضو و برادر خود در کلیسا می‌دانستند، اما رهبری کلیسا مستقیما به این موضوع و گناه نپرداخته و به دنبال راه دیگری بود. چرا آنها رفتار او را نادیده می گرفتند؟ این احتمال هست که آنها نمی‌خواستند با برخورد با گناه او را برنجانند. شاید او مردی با نفوذ بود، یکی از رهبران جامعه، یک ورزشکار سرشناس یا یک دهنده‌ای مهم. قرنتس شهر بزرگ و با نفوذ و مرکز هنرهای مختلف بود. شاید یکی از بازیگران سرشناس و تحسین شده هالیوودی آنها بود، یا آهنگسازی محبوب بود که در صدر پرفروشترین ها قرار داشت، و یا شاید خواننده‌ای که عضو کلیدی گروه پرستش کلیسا محسوب می‌شد. متن آیه چیزی به ما نمی‌گوید، اما می‌توان این طور فرض کرد که اگر او کلیسا را ترک می‌کرد، می‌توانست مانعی در برابر پیشرفت آنها محسوب شود. ممکن است دلایل دیگری وجود داشته باشد. شاید فکر می‌کردند اگر او برود ممکن است دیگر کلام خدا را نشنود. شاید پیش خود استدلال می‌کردند بهتر است در جمع ما باشد و کلام خدا را بشنود تا اینکه وارد دنیا شده و دیگر کلام خدا را نشنود. شاید مأموریت مهم کلیسایی آنها جذب شرکت کنندگان برای شرکت در جلسات بعدی بود و برخورد با او می توانست مانعی بر سر راه این هدف باشد. احتمال دیگر این است که می توانستند این طور استدلال کنند که او هنوز یک طفل روحانی است، باید به او زمان بدهیم. مطمئنم که آنها امیدوار بودند این فرد در نهایت متوجه شده و از گناه خود توبه کند. پولس به صراحت و محکم به رهبران کلیسای قرنتس می نویسد که باید او را اخراج کنند. بیایید گفته‌های او را در این رابطه فهرستوار مرور کنیم. باید او را از میان خود برانید. اول قرنتیان 5:2. این مرد را به شیطان بسپارید. اول قرنتیان 5:5. باید با بیرون راندن فرد سست عنصر از میان مشارکتتان خود را از خمیرمایه کهنه پاک سازید. اول قرنتیان 5:7. آن بدکار را از میان خود برانید. اول قرنتیان 5:13. پولس 4 بار در یک باب کوتاه بر این موضوع تأکید می کند
فکرش را بکنید در میان 13 آیه پولس رسول به این گروه 4 بار فرمان می‌دهد که این مرد را از کلیسا بیرون کنند و حتی 1 بار بی تعارف می‌گوید او را به شیطان بسپارید. خیلی سختگیرانه است. به یاد داشته باشید که پولس این کلیسا و این مرد را دوست داشت. شاید بپرسید آیا واقعاً او این مرد را دوست داشت؟ حرفش را هم نزن. اما در واقع ما می‌دانیم که او این مرد را دوست داشت، چون ممکن نیست هیچ چیز در کتاب مقدس جدا از محبت نوشته شود، زیرا تمام کلام الهام خداست و خدا محبت است. دوم تیموتائوس 3:16 و اول یوحنا 4:8 را بخوانید. لطفاً به خاطر داشته باشید که پولس این سخنان را خطاب به رهبران کلیسا نمی نویسد، بلکه مخاطب او همه اعضای کلیسا هستند. پولس پیوسته تأکید می کرد که نامه‌های او را برای همه اعضای کلیسا بخوانند. چرا پولس در این رابطه تا این حد صریح و سرسخت بود؟ پاسخ را می توان در این گفته او یافت: افتخار شما به هیچ روی صحیح نیست. آیا نمی دانید که اندکی خمیرمایه می تواند تمامی خمیر را ور آورد؟ اول قرنتیان 5:6. بار دیگر می بینیم که نه فقط این مرد بلکه کل اجتماع تحت تأثیر گناه او قرار دارد. ببینید پولس در ادامه چه می گوید: به واقع خبر رسیده که در میان شما بی‌عفتی هست، آن هم به گونه‌ای که حتی در میان بتپرستان نیز پذیرفته نیست. شنیده‌ام مردی با نامادری خود رابطه دارد و شما افتخار می کنید. آیا نمی بایست ماتم گیرید و کسی را که چنین کرده از میان خود برانید؟ زیرا هرچند من در جسم میان شما نیستم، اما در روح با شمایم و همکنون چون کسی که در میان شما حاضر است حکم خود را در خصوص کسی که دست به چنین کاری زده است به نام خداوند ما عیسی مسیح صادر کرده ام. وقتی شما گرد هم می آیید و من در روح بین شما هستم و با حضور قدرت خداوند ما عیسی این مرد را به شیطان بسپارید تا با نابودی نفس گناهکار روح در روز خداوند عیسی نجات یابد. افتخار شما به هیچ روی صحیح نیست. آیا نمی دانید که اندکی خمیرمایه می تواند تمامی خمیر را ور آورد؟ پس خود را از خمیرمایه کهنه پاک سازید تا خمیر تازه باشید، چنانکه به راستی نیز بی خمیر مایه اید، زیرا مسیح بره پسخ ما قربانی شده است. اول قرنتیان 5:1-7. پولس در اینجا بازگشتی می کند به بحث درباره تم و مفهوم مرکزی عشای ربانی. جشن پسخ پیرامون ذبح یک بره جهت قربانی میچرخد. به همین شکل عیسی برای ما همان بره بی‌عیب است. همانطور که نخستین پسخ نشانه آزادی اسرائیل از بردگی مصر بود، مرگ و قربانی عیسی نیز که محور اصلی شام خداوند یا عشای ربانی است، معرف و نشان رهایی ما از بردگی گناه است. جشن‌های دیگری نیز وجود دارد، مانند عید نوبرها، هفته‌ها، عید شیپورها، روز کفاره و عید آلاچیق‌ها. با این وجود این جشن‌ها تنها سایه‌ای از جنبه‌هایی به مراتب کاملتر از زندگی مسیحی ما هستند. به طور خلاصه پسخ جشن نجات بود. بنابراین پولس در نوشته‌اش این جشن را به ورود ما به پادشاهی خدا ارجاع می‌دهد. او خاطر نشان می‌سازد که پسخ را نمی‌توانست با خمیرمایه کهنه، یعنی خمیرمایه بدخواهی و شرارت جشن گرفت. بنابراین این طرز فکر که او یک نوع ایمان است، استدلالی اشتباه است.
هم برای او و هم برای ما. اغلب این توجیهی منطقی برای نادیده گرفتن خطای کسی است که مرتکب گناه شده، اما این عمل گمراه کننده و فریبنده است، زیرا هیچ جایی برای گناهی دانسته و آگاهانه در کلیسا وجود ندارد. من در فصل بعد به مفاهیم گناه آگاهانه و به دام گناه افتادن خواهم پرداخت. به علاوه باید توجه کرد که پولس میگوید ارتکاب گناه این مرد شبیه خمیرمایه است. خمیرمایه ماده است که هنگام پخت خمیر نان پخش شده و موجب ورآمدن آن می‌گردد. خدا در ارتباط با عید پسخ به قوم اسرائیل قویاً هشدار داده بود که تا 7 روز نان بی خمیرمایه بخورید. همان روز اول خمیرمایه را از خانه‌هایتان بزدایید، زیرا از روز اول تا روز 7 هر که چیزی با خمیرمایه بخورد باید از میان اسرائیل منقطع شود. خروج 12:15. عبارت منقطع شود نیز بسیار قاطعانه است و تفاوتی با تعلیم پولس ندارد. خدا این فرمان را صادر کرد تا هم به اسرائیل و هم به ما نشان دهد که وقتی وارد رابطه با او می‌شویم نمی‌توان به هیچ کس جایی برای گناه داد. همه میبایست از سرپیچی آگاهانه نسبت به کلام خدا توبه کنند. در غیر این صورت خمیرمایه گناه را حمل می کنند و عواقبش گریبان اجتماعشان را می گیرد. در تفسیر این موضوع آمده پولس تأکید می کند با استفاده از کلمه امری در زبان یونانی که تنها از طریق یک بخش کوچک در کلیسا یا به واقع یک فرد اگر به شرارت رسیدگی نشود به شکلی اجتناب ناپذیر آهسته اما قطعی در تمام جامعه پخش می شود. مورد گناه عامدانه در کلیسا می تواند اثرات بسیار جدی داشته باشد. گناهی که در کلیسا به آن رسیدگی و با آن برخورد نشده درست مثل خمیرمایه در تمامیت آن کلیسا تسری یافته و به شکلی جبران ناپذیر آن را تغییر می دهد. من تنها با یک نکته در این تفسیر مخالفم. با تحقیق درباره خمیرمایه دریافتم که نه به آهستگی بلکه به سرعت پخش می شود. اما حقیقت غیرقابل تردیدی که در این تفسیر دیده می شود این است: شرارت قطعاً درون جماعت پخش می شود. آیا این بدان معناست که باید از ورود هر فردی به جماعتمان با این فرض که ممکن است مرتکب گناه شود یا گناه می کند ممانعت کنیم؟ مطلقاً نه. ممکن است بی ایمانان بسیاری در جماعتهای ما وجود داشته باشند، اما اعضای کلیسا نیستند و به علاوه نباید کاری کنیم که فکر کنند پیش از آن که از گناهان آگاهانه خود توبه کرده و تمام زندگیشان را به عیسی مسیح بسپارند عضو کلیسا و بدن خداوند هستند. پولس این نکته را کاملا روشن می سازد. در نامه پیشین خود به شما نوشتم که با بی‌عفتان معاشرت نکنید، اما مقصودم به هیچ روی این نبود که با بی‌عفتان دنیا یا با طمع ورزان یا شیادان یا بت پرستان معاشرت نکنید، زیرا در آن صورت می بایست این جهان را ترک گویید. اول قرنتیان 5:9-10. به عنوان پیروان مسیح به ما فرمان داده شده که به دنیا و نزد افرادی که در آن هستند برویم و از آنها دعوت کنیم تا به جماعتهایمان بپیوندند و کلام خدا را بشنوند. اما اجازه نداریم در مورد حقیقت مصالحه و مسامحه کنیم و درباره شرایط روحانی آنها نسخه‌ای محدود از حقیقت عرضه نماییم.
ما باید دائما نزد بی ایمانان برویم، با آنها غذا بخوریم، دوست شویم و دوستشان داشته باشیم، درست همانطور که عیسی چنین می‌کرد. با این وجود پولس در مورد کسی که معترف است یک ایماندار است، مطلبی یکسر متفاوت می‌گوید. اما اکنون به شما می‌نویسم که با کسی که خود را برادر می‌خواند اما بی‌عفت یا طماع یا بتپرست یا ناسزاگو یا میگسار یا شیاد است معاشرت نکنید و با چنین کس حتی همسفره مشوید. اول قرنتیان 5:11. واضح است پولس درباره ایمانداری که در دام گناه افتاده صحبت نمی کند، بلکه مقصود او کسی است که خود را ایماندار می‌خواند اما از روی عادت گناه می کند. چرا پولس به عنوان پدر کلیسا در این رابطه چنین محکم صحبت می کند؟ در واقع این گواه محبت راستین او نسبت به کلیساست. او نمی‌خواهد ظاهراً به خاطر حفاظت از ایمانداری که پیوسته گناه می کند کلیسا را در رنج و مجازاتی عظیم گرفتار ببیند. این طور به قضیه نگاه کنید که اگر کسی یک بیماری بسیار مصری داشت، به نوعی که می توانست از طریق هوا به هر کسی که در مجاورت او سرایت کند، جامعه چه باید می کرد؟ آنها قطعاً بیمار را قرنطینه می کردند. این کار جامعه بزرگتر را از ابتلا به بیماری محافظت می کرد. در صورت عدم این کار، بیماری همانند آتشی سرکش پخش می شد و کل جامعه را مبتلا ساخته و پیامدش گریبان همه را می گرفت. چه پیامدهایی را می توان متصور شد؟ بیکاری، از دست رفتن نیروی تولید و کاهش بهره‌وری، تعلیق خدمات اجتماعی، بحران اقتصادی و مواردی از این دست که البته کم هم نیستند. پولس در ادامه درباره این مرد که پیوسته مرتکب گناه می شود می گوید: این مرد را به شیطان بسپارید تا با نابودی نفس گناهکار روح در روز خداوند عیسی نجات یابد. اول قرنتیان 5:5. این برادر در صورت عدم تغییر و توبه در خطر گمشدگی و مرگ ابدی است. به همین دلیل من 2 پاراگراف قبلتر از عبارت ظاهراً به خاطر حفاظت استفاده کردم. حقیقت این است که اگر اجازه دهیم کسی آگاهانه و عامدانه گناه کند و در جماعت بماند، خطرش به مراتب بیشتر است، زیرا او تصور می کند در جای درستی با خدا قرار دارد و گمگشتگی خود را خیلی دیر و در روز داوری کشف خواهد کرد. ممکن است سختی هایی که این شخص بیرون از حفاظت الهی با آن روبرو خواهد شد موجب شود او را به خود آورده و با تمام قلب و جان نزد عیسی بازگشت نماید و این دقیقاً همان چیزی است که در ارتباط با این مرد رخ داد. توضیح آن در رساله دوم پولس به قرنتیان آمده است. سختی راهی برای بیدار ساختن ماست، درست همانند داستان پسر گم شده. او با دیدن ثمرات گناه خود به خانه بازگشت. اگر پدر هنگامی که او در گناه بود او را تأیید کرده و همچنان برایش پول می‌فرستاد، ممکن نبود پسر به درکی از وضعیت طغیانگر خود برسد. اراده تو چنان که در آسمان است. اجازه دهید به موضوع اصلی بازگردیم. در 2 فصل پیشین به وضوح دیدیم که بدنی واحد در مسیح هستیم و به عنوان یک بدن هم از عطایا و مزایای فردی بهره می‌بریم و هم از گناه آگاهانه یک عضو رنج خواهیم برد. در اینجا حقیقتی وجود دارد که نمی‌توان آن را نادیده گرفت. متاسفانه اثرات اجتناب از این بحث سالهای درازی است که در بدن مسیح باقی مانده است. اگر همچنان به نادیده گرفتن این موضوع ادامه دهیم، پیامدهایش از بین نخواهد رفت.
بیایید شجاع باشیم و مستقیم به سمتشان برویم. آسمان ما را به این کار تشویق می کند. ما خوانده شده ایم تا کلیسایی پیروزمند باشیم، بدن مسیح که با او تفاوتی ندارد و توقف ناپذیر است. بیماری، ضعف، فقر، فقدان منابع و باقی کارهای دشمن باید در برابر کلیسای خداوند سر تعظیم فرود آورند. ما خوانده شده ایم تا در اقتدار حکمرانی کنیم و لبریز از قدرت شگفت‌انگیز آسمان دشمنان آن را زیر پایهای خود به زانو درآوریم و این کار را خواهیم کرد اگر از مواجهه با مسائل دشواری که ما را به دردسر انداخته نترسیم. ما باید با شجاعت باور کنیم که اراده آسمان میتواند بر زمین به انجام رسد. بخش عملی. این موضوع بسیار مهم است و متاسفانه در کلیساهای مدرن به ندرت بر این حقایق تأکید می شود. این مسئله را در نظر بگیرید که اولاً خدا شما را فرا خوانده تا در آزادی از گناه زندگی کنید و تمام زندگی خود را تقدیم او نمایید. ثانیاً وقتی ایمانداران در این کار شکست می‌خورند، این نه تنها در زندگی خودشان تأثیر می‌گذارد بلکه بر کل بدن نیز اثرگذار است. وقت بگذارید و بر این موضوع و تمام جوانب آن تأمل نمایید. اجازه ندهید حقایق صرفاً عقیده و ایده خوبی باشند، بلکه در راستای آن گام بردارید. در آنها تأمل و تفکر نمایید. در ارتباط با این حقایق دعا کنید و برای خودتان از خدا درباره اش درخواست نمایید. بگذارید وارد اعماق وجودتان شود و همان اندازه که برای پولس اهمیت داشت برای شما نیز مهم باشد.